بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه چهارم 0 تا 100 بیماری‌های ورم در گاو شیری خوش آمدید. اگر هنوز 3 جلسه قبلی رو مشاهده نکردید ببینید تا بریم برای توضیحات جلسه چهارم. در این طبقه بندی ورم گاو شیری خدمتتون عرض کردم بر اساس عوامل اصلی یا باکتریال به 2 قسمت ورمپستان واگیردار یا مصری و ورمپستان محیطی یا غیر مصری تقسیم بندی میشن. در ورمپستان واگیردار یا مصری یا contagious mastitis in cattle ما باکتری ها از طریق پستان آلوده توسط دستگاه شیردوش آلوده، توسط گوساله های شیرخوار و توسط دستهای آلوده فرد شیردوش به پستان سالم گاوهای سالم منتقل میشن. به این دلیل ما میگیم ورمپستان مصری یا واگیردار. خب یه تعریف خیلی واضح، مختصر و مفید. اما چه باکتری هایی سبب این نوع بیماری میشن؟ استرپتوکوکوس آگالاکتیه، استرپتوکوکوس دیسگالاکتیه، استافیلوکوکوس اورئوس، کورینوباکتریوم بوویس و مایکوپلاسما. فعلا تا حدودی مختصر اینها رو من به صورت جدول‌بندی توضیح دادم، فقط اسمشون رو تو ذهنتون داشته باشید تا بعد کامل تو جلسات بعدی تک تک این باکتری ها رو توضیح میدم، علائم کلینیکال و علائم بالینی که توی گله ما اتفاق میفته رو خدمت شما توضیح خواهم داد و راهکاری در زمینه درمان و تا حدودی پیشگیری رو هم توضیح خواهم داد به امید خدا. اما اینو بدونید که استرپتوکوکوس آگالاکتیه معمولا یه انگل اجباری بافت پستانه. بدونید که این باکتری های واگیردار معمولا روی پوست دام های سالم ما هم هستند. ممکنه ایجاد بیماری تو اون زمان نداشته باشیم، ولی معمولا کورینوباکتریوم بوویس، استافیلوکوکوس اورئوس، ترپاگالاکتی اینها روی بافت پوست، مجاری تنفسی اینها مستقر هستن، ولی با یک اتفاق استرسی که ایجاد میشه توی گله، ساپرس سیستم ایمنی ما داشته باشیم و ضعف و کاهش و افت سیستم ایمنی در دام ما ایجاد میشه به هر دلیلی، میتونه ناشی از زایمان باشه، میتونه ناشی از استرس واکسیناسیون باشه و یا یک بیماری دیگه ای توی دام ما اتفاق افتاده به صورت سکندری اینفکشن یا به صورت عفونت ثانویه در دام ما میبینیم بیماری به نام ورمپستان اتفاق میفته. اینها رو من کاملا توضیح خواهم داد، فقط من به صورت طبقه بندی از 0 شروع کردم تا رسیدم به اینجا و تک تک این بیماری ها رو توضیح خواهم داد. فقط دو تا جمله اینجا داشته باشیم. راهبرد کلی کنترل ورمپستان واگیردار توی گله معمولا چیه؟ اینا رو هم توضیح خواهم داد، ولی فقط اینو بدونید که تیت دیپینگ یا استفاده از حالا پردیپ یا پست دیپ، یعنی استفاده از محلول های شوینده حالا کلوردار و ماده های ضد عفونی کننده یا یوددار قبل و بعد از شیردوشی، درمان گاوهای خشک یا درای کاو تریتمنت و درمان گاوهای شیرده و یا حذف گاوهایی که ورمپستان مکرر پشت سر هم داشته باشن و به درمان پاسخ ندن و نگهداری مناسب وسایل شیردوشی. تا اینجا مختصر مفید در مورد بیماری ورمپستان واگیردار یا مصری توضیح دادم. بریم برای توضیحات بعدی در مورد ورمپستان محیطی غیر مصری. در ورمپستان محیطی یا غیر مصری به طور طبیعی این باکتری هایی که مسبب این بیماری میشن معمولا روی پوست وجود ندارن، یعنی انگل اجباری رو بافت پستان یا پوست وجود ندارن. معمولا اینها روی مدفوع، بستر آلوده، آب آلوده و مواد بیجان آلوده حضور دارن. وقتی دام ما شرایطش مهیا بشه و همه چیز اوکی باشه برای ورود این میکروب از طریق این چند تا عامل،
ایجاد ورمپستان محیطی توی گله زیاد میشه. خب چه باکتری هایی منجر به ورمپستان محیطی توی گله و فارم های ما میشن؟ اشیشیا کولی، گونه های کلبسیلا، گونه های انتروباکتر و سایر گرم منفی ها که سودوموناس، سراشیا، پروتئوس و استرپتوکوکوس یوبریس، اینها باکتری هایی هستند که همونطور که عرض کردم توی این 3-4 مورد حضور دارند و هر وقت شرایط مهیا بشه وارد بافت پستان میشن، تکثیر پیدا میکنن و ایجاد ورمپستان محیطی میشن. خب یادتون میاد توی جلسه دوم 2-3 نکته طلایی عرض کردم خدمت شما. یکی این که بعد از شیردوشی 10-15 دقیقه اسفنکتر سرپستانک باز باقی میمونه و دام ما وقتی که از شیردوش خارج میشه، حالا چه در مسیر راهروهای شیردوشی و چه در مسیری که به سمت خوراک و آخوری میره، اگر تو این مسیر حالا این سرپستانک باز هستش و مواد آلوده، محیط آلوده، بستر مرطوب حضور داشته باشه، این سبب حضور و ورود این میکروب ها به داخل کانال و مجرای سرپستانک میشه و ایجاد ورمپستان محیطی میشه. یکی از دلایلی که خدمت شما عرض کردم باید حتما از تیت دیپینگ استفاده کنیم، از پست دیپینگ استفاده کنیم، از تیت گارد استفاده کنیم و مواد ضد عفونی کننده بافت سرپستانک. و دوم اینکه یه نکته دیگه هم گفتم، حتما نذارید گاو 10-15 دقیقه بعد از شیروش بره بشینه روی بستر و روی زمین بخوابه. به دلیل این باز بودن این سرپستانک دام رو هدایت میدیم به سمت خوراک و مانع ورود این میکروب ها به داخل بافت پستان. همه اینا رو بعدا من به صورت مفصل توضیح خواهم داد. فقط 2 نکته اینجا بگم. در مورد کنترل بیماری ورمپستان محیطی، ما هرچی سیستم ایمنی دام ما بالاتر باشه و مقاومت دام ما بالاتر باشه از طریق حالا تغذیه و استفاده از جیره‌های بالانس شده، مکمل‌های خوب، سیستم ایمنیمون رو بیاریم بالا، دام ما کمتر درگیر بیماری ورمپستان میشه. و دوم اینکه هرچی مدیریت راهبردی صحیحی توی گله ما داشته باشیم و کاهش استرس توی گله داشته باشیم، چه استرس گرمایی، چه استرس ناشی از زایمان، چه استرس ناشی از بستر و آسایش گاو رو فراهم بکنیم، استرس ناشی از واکسیناسیون و خیلی موارد دیگه، ما ورمپستان محیطی توی گله‌مون کاهش پیدا می‌کنیم. اینو داشته باشید. و دوم اینکه هرچی احتمال تماس نوک پستان با عوامل محیطی آلوده رو کاهش بدیم، درگیری ورمپستان محیطی هم توی گله کاهش پیدا می‌کنه. همه این نکاتی که خدمت شما عرض کردم در مورد بیماری ورمپستان واگیردار، در مورد بیماری ورمپستان محیطی، من به صورت طبقه بندی شده تو این جلسه یه توضیحات مختصری دادم. از الان به بعد بحث شیرین بیماری 0 تا 100 ورمپستان رو توضیح خواهم داد تو جلسات بعد اگر با من همراه باشید، چون از الان به بعد توی جلسات دیگه بحث بالینی و اتفاقاتی که توی دام ما میفته کاربردی‌تر، ملموس‌تر، شاید برای شما جذاب‌تر و شیرین‌تر خواهد بود. با من همراه باشید تو جلسات بعدی. توضیحات خیلی بهتر و کاربردی‌تر برای شما خواهم داشت. در مورد درمان، پیشگیری و خیلی مسائل دیگه توضیح خواهم داد. تو جلسات بعدی با من همراه باشید. موفق و پیروز باشید.